سلام رفقا، من فرازم و اینجا کانال رازه. خیلی خوشحالم که یه بار دیگه فرصت اینو دارم که باهاتون همسفر باشم و خدا رو شکر بابت این موضوع. خالی از لطف نیست اینکه بهت بگم رابرت کیوساکی نویسنده کتاب پرفروش پدر پولدار پدر بی پول درست وقتی موفق شد که ناامیدی سر تا پای وجودشو گرفته بود. بنده خدا یک کتاب نوشته بود ولی هیچ انتشاراتی چاپش نمی‌کرد. همه دست رد به سینش می‌زدن. همین شد نقطه عطفش. یک انتشاراتی تأسیس کرد و کتاب خودشو منتشر کرد و کتابش شد جزو 5 تا کتاب پرفروش مدیریت مالی شخصی توی دنیا. و این دقیقاً همون دلیلیه که میگن تاریک ترین زمان شب درست چند دقیقه قبل از اولین روشنایی روزه. از اینکه بترسی نترس. بعضی اوقات روبرو شدن با ترسی که ازش فرار میکردی باعث رشد و بزرگ شدنت میشه. هر روز یه چیز جدید یاد بگیر و بعد از یه هفته دیگه اون آدم قبلی نیستی. بعد از 1 ماه رشد میکنی و بعد 1 سال دنیا رو بزرگتر و دقیق تر از پارسال میبینی. با آرزوی رشد و تعالی برای همه شما رفیقای خوبم. میریم سراغ غزل امروز که ببینیم حافظ امروز چجوری ما رو راهنمایی میکنه. چند ثانیه سکوت میکنم تا تو رفیق جانم این فرصت رو داشته باشی که تصور کنی و تجسم کنی هر آنچه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی. خب اگر نیت کردی و آماده ای با هم ببینیم غزل امروزو. سینه از آتش دل در غم جانانه بسوخت. آتشی بود در این خانه که کاشانه بسوخت. تنم از واسطه دوری دلبر بگداخت. جانم از آتش مهر رخ جانانه بسوخت. سوز دل بین که ز بس آتش اشکم دل شمع دوش بر من ز سر مهر چو پروانه بسوخت. آشنایی نه غریب است که دل سوز من است چون من از خویش برفتم دل بیگانه بسوخت. خرقه زهد مرا آب خرابات ببرد. خانه عقل مرا آتش میخانه بسوخت. چون پیاله دلم از توبه که کردم بشکست. همچو لاله جگرم بی می و خمخانه بسوخت. ماجرا کم کن و بازا که مرا مردم چشم خرقه از سر به در آورد و به شکرانه بسوخت. ترک افسانه بگو حافظ و می نوش دمی که نخفتیم شب و شمع به افسانه بسوخت. بریم ببینیم که چه پیامی برای امروز من و تو داره این 8 بیتی حافظ. غزل 17 حافظ سراسر گله و شکایت از جانانه. غم دوری معشوق چنان آتشی بر دل و جان حافظ زده که تمام وجودش میسوزه. حافظ میگه از بس که رنج کشیدم دل غریبه هم حتی به حال من میسوزه. دل شمع هم به حال من میسوزه و میگه تنها مسکنش هم همین می و مستیه. و اما بریم ببینیم تعبیرش برای امروز من و تو چیه. چی داره این پیام؟ میگه زندگی پر از غم و اندوهی داشتی و سختی‌های زیادی کشیدی، طوری که دل هر آشنا و غریبه‌ای رو به درد میاره. یعنی وقتی که به مسیری که اومدی نگاه میکنی میبینی چه فراز و نشیب‌هایی داشتی، چه قصه هایی داشتی، کجاها از مسیر اصلی زاویه گرفتی و دنبال سراب رفتی. ولی تو کلیات غزل‌های حافظ، نه تنها حافظ، همه عارفان و بزرگان صحبت از امیده. میدونی؟ یعنی اگر خود من امیدی نمیدیدم توی این پیام ها اصلا سراغش نمیرفتم.
برای خود من همین تعبیر رو داره. برای خود من همیشه گشایشه، همیشه نور امیده، حتی توی بدترین اتفاقات. و این هم داره همینو میگه. این بیت از غزل هم داره به همین نکته اشاره میکنه. میگه به خاطر داشته باش که توی هر شرایطی باید از روی عقل تصمیم بگیری، نه احساس. چه بسا کجاها ما به خاطر احساس از مسیر دور شدیم، بیراهه رفتیم. و اگر امروز بخوایم توی مسیر باشیم باید از روی منطق تصمیم بگیریم. و راهکارش چیه؟ مشورت. راهکارش چیه؟ یک تماس تلفنی با یک دوست و راجبش صحبت کردن. اینی که دارم میگم و خودم انجام میدم و همین امروزم تجربهش کردم. بلند پروازی نکردن، پی آرزوهای محال نرفتن. زمانی که توی ذهن خودت میای یک سناریویی رو میچینی و دنبال میکنی بدون اینکه با کسی مشورت کنی، تنها اتفاقی که میفته فرصت‌هایی رو از دست میدی که میتونستی ازش درست استفاده کنی و توی مسیر بمونی. و چقدر خوبه که این کار رو بلد باشی. جایی که دیدی ذهنت دیگه داره زیادی باهات صحبت میکنه، با قیچی کاتش کن. یک تماس تلفنی بگی با یک راهنما، با یک دوست، با یک مشاور، با یک کاربلد راجع به اون موضوع صحبت کن. همه انسان ها توی دوران زندگیشون دارن کاری رو که به خاطر انجام دادنش پشیمون هستن و تو هم بیشتر از این دیگه خودتو سرزنش نکن. دست از غم و پریشان احوالی بردار و به نوعی میگه به خودت بیا. و همونجور که الان گفتم، با انتظارات بیجا و خیال پردازی کارها پیش نمیره. با عقل و درایت و مشورت شروع کن و یک طرحی نو در انداز. این بود پیام امروز. سپاسگزارتم که تا اینجا با من همراه بودی. اگه چنل رو سابسکرایب نکردی حتما سابسکرایب کن و یادت نره که ویدیو رو لایک کنی. پوینده باشی و پایدار.